از همون روزی که طهمورث به دنیا اومد، همه میگفتن توی نگاهش یه چیزیه که با بقیه فرق داره. هنوز بچه بود ولی انگار دنیا رو بهتر از ما میفهمید. اون روزا کسی نمیدونست قرار اسمش تا همیشه بمونه. طهمورث از کوچیکی یاد گرفته بود که پادشاهی فقط تاج و تخت نیست. باید اول بتونی خودتو بشناسی. هر روز تمرین میکرد، هم شمشیر هم فکر، و کم کم داشت تبدیل میشد به کسی که حتی خودش هم ازش خبر نداشت. وقتی خبر اومد که دیوا دوباره بیدار شدن، دل همه لرزید جز طهمورث. فقط گفت اگه تاریکی برمیگرده بذار من جلوش وایسم. همون شب بود که سرنوشتش عوض شد. 7 شب و روز جنگید اما هیچ دیوی رو نکشت. به جاش اونا رو رام کرد. گفتارش قوی تر از شمشیر بود. از اون روز به بعد صداش بین همه پیچید. طهمورث دیوبند. وقتی دیوا تسلیم شدن بهش هدیه‌ای دادن که از شمشیر قوی تر بود. نوشتن و یادش دادن. گفتن با این آدما میتونن حرفشونو تا ابد نگه دارن. طهمورث لبخند زد چون فهمید دیگه دنیا عوض شده. وقتی شهر روشنایی رو ساخت همه فکر کردن دیگه تاریکی تموم شده، اما خودش میدونست هر نوری سایه‌ای هم داره و اون سایه هنوز زنده بود. یه شب خواب دید زمین از وسط شکاف خورد، آتیش تا آسمون رفت. بیدار شد ولی بوی دود هنوز تو هوا بود. از اون شب به بعد خواب از چشماش رفت. انگار دنیا داشت بهش هشدار میداد. یه روز صدایی از تاریکی بهش گفت دیوار رو بستی ولی غرور تو کی میبنده؟ طهمورث چیزی نگفت اما اون حرف مثل خاری تو دلش موند. کم کم به همه شک کرد، حتی به دیوهایی که براش کار میکردن. دلش سنگین شد، مثل کسی که میدونه داره چیزی رو از دست میده ولی نمیتونه جلوشو بگیره. یه شب بی صدا از قصر رفت تو دل کویر دنبال یه جواب. پیرمردی ازش پرسید اگه خرد پادشاهت کرده چی تو رو آدم نگه داشته؟ فقط سکوت کرد. تو آینه باد خودش رو ندید، مردم رو دید. چهره‌هایی که براش جنگیده بودن، ترسیده بودن. اونجا فهمید پادشاهی یعنی بدهی نه دارایی. وقتی برگشت دیگه اون آدم قبل نبود. دیوها رو آزاد کرد ولی اونا نرفتن. گفت آزادی یعنی با هم موندن نه جدا شدن. و این شد صلح واقعی. گفت باید حرفا بمونن حتی اگه ما نباشیم. پس دستور داد روی سنگ ها بنویسن. اون روز قلم از شمشیر قوی تر شد و دنیا تازه یه صدا پیدا کرد. یه دیو بهش گفت ستاره ها حرف میزنن، فقط باید گوش بدی. اون شب زیر آسمون بی پایون فهمید پادشاه بودن یعنی کوچیک شدن جلوی بی نهایت. جشن گرفت، همه با هم، انسان و دیو. صدای خنده پیچید ولی توی گوشه تاریکی هنوز بیدار بود. هیچ کس نفهمید، لبخندش خطرناک تر از شمشیر بود. یه شب فهمید دشمنش بیرون نیست، توی خودشه. اون بخش از وجودش که نمیخواست رها کنه، نمیخواست تموم بشه و این سخت‌ترین نبردش بود. رفت بالای البرز بی هیچ سلاحی. خودش رو دید توی همه شکلهاش، پادشاه، جنگجو، دیوبند. آخرش فقط یه انسان موند، خسته اما آروم. دوباره اهریمن اومد، گفت حتی نورم سایه داره. طهمورث گفت بذار اون سایه خدمت نور باشه. اهریمن فقط لبخند زد و رفت چون جوابش رو گرفته بود. آخر عمرش گفت بنویسین، اما نه از جنگ و قدرت، از یاد گرفتن. گفت ما تا ننویسیم فراموش میشیم و همون شد آغاز تاریخ. وقتی رفت باد وایستاد،
دیوا گریه کردن، سنگا ساکت شدن. 7 روز زمین نفس نکشید. بعد ستاره ها پر نورتر شدن، انگار میگفتن خرد هیچ وقت نمیمیره. بعد از رفتنش تختی خالی موند. هیچ کس جرأت نکرد روش بشینه. میگفتن روحش هنوز اونجاست، مراقب. ولی دنیا هیچ وقت برای همیشه ساکت نمیمونه. 2 برادر از نسلش بلند شدن. یکی دنبال خرد، یکی دنبال قدرت. همونجا بود که معلوم شد حتی بعد از مرگ یه پادشاه، سرنوشت هنوز ادامه داره. لوح‌ها یکی یکی شکست، نوشته ها محو شدن، ولی یه لوح موند با حرفی از نور تو دل تاریکی. انگار خودش خواسته بود یادش بمونه. باد برگشت، ولی این بار بوی ناآرامی می آورد. مردم یادشون رفت چی یاد گرفته بودن. وقتی خرد از یاد بره، صلح هم دنبالش میره. جمع تو طلوع آفتاب دید که آینده میتونه روشن‌تر باشه. گفت باید ادامه بدم راه تحمورس رو، اما نمیدونست نور هم میتونه بسوزونه. اهریمن دوباره برگشت، اما این بار بی صدا. تو دل آدما حرف زد. گفت هر نوری یه سقوط داره. و هیچ کس نفهمید. سقوط از همونجا شروع شد. یه سنگ پیدا کرد با نشونه تحمورس. روش نوشته بود قدرت بیرحمت تباهی میاره. خم شد، اما انگار دیگه دیر شده بود. دوباره جنگ شد، آتیش زمین رو خورد، صداها رفت بالا ولی آسمون جواب نداد. دیوها هم ساکت شدن چون فهمیدن انسان خودش دشمن خودشه. یه پیرزن گفت وقتی ستاره ها گریه کنن، فرزند خرد بر میگرده، نه با جسم، با روح. همه خندیدن، اما اون شب نوری از شرق بلند شد. یه شب لوح آخر روشن شد. حروفش از سنگ جدا شدن و تو هوا رقصیدن. صدای تحمورس شنیده شد. یاد بگیرین چون خرد هیچ وقت نمیخوابه. و دنیا دوباره بیدار شد. اون شب که جمشید به دنیا اومد، آسمون روشن‌تر شد. گفتن این بچه از نسل خرد میاد. کسی نمیدونست با تولدش یه دوره تازه شروع شده. بزرگ که شد، همه ی قصه های قدیمی و از بر بود. یه روز گفت من راه اونا رو تموم میکنم. صداش آروم بود ولی از توش آینده شنیده میشد. جمشید ساخت، نه فقط شهر که امید. گفت با خرد میشه ساخت، نه فقط جنگید. و مردم صداش زدن آورنده نور. براش تختی ساختن که با زمین فرق داشت. گفتن وقتی نشست از زمین جدا شد. از اون روز مردم بهش گفتن پادشاه آسمون ها. یه زمانی رسید که نه درد بود، نه جنگ، نه ترس. مردم میخندیدن، زمین آروم بود. همون رویایی که یه شب دیده بود بالاخره واقعی شد. وقتی دنیا بی‌نقص شد، غرور هم آروم برگشت. اهریمن تو گوشش گفت وقتی خدایی شدی دیگه خدایی لازم داری. و همین یه جمله همه چی رو لرزوند. مردم کم کم ازش ترسیدن. خودشو نگاه کرد ولی دیگه خودش نبود. گفتن خداها خون نمیریزن، اما اون روز فهمید اشتباه میکردن. از غرب مردی اومد با 2 مار روی شونه هاش. گفت از آزادی، ولی صداش زهر داشت. مردم خسته از نور رفتن سمت سایه و تاریکی برگشت. وقتی شکست خورد رفت توی همون کویری که طهمورس رفته بود. صدایی از باد شنید قدرت میگذره، فقط خرد میمونه. و لبخند زد چون فهمید. قرنها گذشت ولی باد هنوز اسمشو زمزمه میکرد، طهمورس. هر نسلی یادش رفت، بعد دوباره یادش اومد. چون خرد شاید بخوابه اما هیچ وقت نمیمیره. سپاس از شما یاران خردمند که تا پایان این روایت با من طهمورس همراه بودید. اگر از داستانهای کهن و رازهای سرزمین پارس لذت میبرید، فراموش نکنید که کانال افسانه‌های پارسی را حمایت کنید. با تماشای ویدیوهای دیگر همچون سرگذشت کیومرث، نخستین انسان و جمشید شهریار تابناک، راهمان را در جهان اسطوره ادامه دهید. تا دیداری دیگر، بدرود
و فروغ دانایی همواره همراهتان باد.